نحمده ونصلي على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برادران عزیز و نمازگزاران محترم، پیش از همه خداوند جل و علا را حمد و سپاس، شکر و ستایش بی حد میگوییم برای همه نعمت‌های زیبا و مفید و با برکتش. و از خداوند جل و علا طلب توفیق می‌نماییم که همه ما و شما را توفیق شکرگزاری نعمت‌هایش و توفیق بندگی نصیب کند. برادران عزیزم، وقتی ما آیتی فرض شده روزه ماه مبارک رمضان را می‌خوانیم، به این خلاصه می شود: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یعنی ما، خداوند جل و علا میگه کسانی که ایمان آوردید، ما ماه مبارک رمضان، روزه ماه مبارک رمضان را برای شما فرض گرداندیم، چنانکه که بر ملت ها و قومیت ها پیش از شما فرض گردانیده بودیم. برای چی؟ لعلکم تتقون، تا اینکه پرهیزگار شوید. پس ببینیم، سئل علی بن ابی طالب رضی الله عنه، حضرت علی رضی الله عنه از تقوا پرسیده شد، یعنی تقوا، فقال هی الخوف من الجلیل. تقوا چی است؟ گفتن حضرت علی رو، گفت تقوا آن است که از خداوند جل و علا در پنهان و آشکار، در شب یا روز بترسی، در هر عمل، در هر کارت خداوند جل و علا را چیکار کنی؟ حاضر بدونی که خداوند مرا میبیند. آیا این عملی من پسند خداوند جل و علا را پسند می آید یا اینکه نه؟ آیا خداوند جل و علا از این عملی من راضی هست یا اینکه نه؟ بعد اون عمل را ما اجرا کنیم. و میگه والعمل بالتنزیل، و به قرآن عمل کردن. این دیمین نشانه چی است؟ انسانی که پرهیزگار است. والقناعة بالقلیل، و به کم قناعت کردن. والقناعة بالقلیل والاستعداد لیوم الرحیل، و آماده شدن برای روزی سفر، یعنی روزی که خداوند جل و علا را ملاقات میکنی. یعنی باید دستهای چی باشد؟ پر باشد پیش از آنی که به قبر، یا که پیش از آنی که به ملاقات پروردگار جل و علا میریم. امام شافعی رحمت الله علیه چی زیبا میگوید که نماز بگذار پیش از آنی که برای تو نماز بگذارند. نماز بگذار پیش از آنی که برای تو نماز بگذارند. پیش از آنی که مرگ بالای تو بیاید، تو خانه آخرتت رو، یعنی قبرت رو منور و زیبا بگردن. پیش از آنی که به ملاقات پروردگارت بروی، پروردگارت را راضی بگردون از خودت با عمل ها. ما میتوانیم در این دنیا جنت را از خود کنیم. خداوند جل و علا به همه ما و شما، پدران و مادران و گذشتگان و آیندگان ما، جنت الفردوس نصیب کند. خداوند جل و علا همه نیکی ها و عبادت ها و تمام نیکی هایمون را قبول گرداند و ما را از انسان های خالص و مخلص، انسان های صالح و مصلح بگرداند. و صلی الله وسلم و بارک علی سیدنا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.